میخوام ارزش برند خودمون رو که طراحیات رو مشخص کنی، توش مصرفگرایی کمتره، اون لباس روی مد باشه، نه سایزش نه رنگش نه اگه بتونن این مشکل رو به خوبی برند اصولی نداریم، ما اکثرا لباس فروش داریم، به چه جایگاهی اول داریم، کارهایی رقیب هامون انجام ندادن که روز 6:30 بیدار شدم. امروز پنجشنبه است و پنجشنبه جمعه ها توی ایران تعطیله. روزهای عادی معمولا من تا لنگ ظهر میخوابم تعطیلاتو، ولی از اونجایی که قرار کسب کار خودمو داشته باشم قراره این عادتهای بدمو ترک کنم. قدم اول توی ویدیوی قبلی با هم دیگه صحبت کردیم، داستان برندمو گفتم و اینکه اصلا این ایده برند لباس از کجا آمد. حالا توی این قسمت میخوام ارزش برند خودمون رو پیدا کنیم. حالا این ارزش برند یعنی چی؟ اولا اینکه تو نمیتونی بگی که برند لباس، من میخوام برند لباس، باید دقیق مشخص کنی که برند چه لباسی. اوکی، مانتو، شونیز، چه میدونم لباس خونه. توی دومین مورد بعد سبک طراحیات رو مشخص کنی، مثلا میخوای مینیمال باشه، کلاسیک باشه، لاکچری باشه، بوهو باشه، استریت فشن باشه، که با توجه به اون سبکی که انتخاب میکنی ممکنه مخاطبای هدفت هم تغییر بکنن. سوالی که بعد از خودت بپرسی اینه که میخوای چه حسی رو به اون مخاطبت انتقال بدی. میخوای حس جسارت و اصالت و اعتماد به نفس انتقال بدی یا چیز دیگه ای؟ از اینکه به تمام این سوالا جواب دادی، میریم سر اینکه مخاطب هدفتو انتخاب کنی. یعنی مخاطبای هدفت کیا میشن؟ اولا که باید انتخاب کنی که چند سالشونه. مثلا خانوم های بین 18 تا 40 سال که خب طراحی کردن میتونه سخت باشه چون اصلا سبکای متفاوتی دارن. سبک زندگی هاشون چطوریه؟ مثلا مینیمالیستن چون نوع سبک زندگی توش مصرفگرایی کمتره، یا لاکچری لایف استایل دارن یا اصلا طبیعتگران. باید پس سبک زندگی و مخاطب هدفتون رو مشخص کنین که چیه. باید از خودت بپرسی چه چیزی توی لباس براشون مهمه. یه سری از خانم ها فقط لباس رو میپوشن و اهمیت نمیدن، در صورتی که یه سری از خانم ها به کیفیت اهمیت میدن. از اون طرف یه سری ها به قیمت اهمیت میدن. اصلا یه سری ها براشون مهم نیست چه کیفیتی داره یا چه قیمتی داره، فقط صرفا این که اون لباس روی مد باشه براشون کافیه. پس اینکه چه چیزی توی لباس برای مخاطبت مهمه خیلی اهمیت داره. معمولا مخاطبا از کجا خرید میکنن؟ از سایت، اینستا، حضوری، مخاطبای هدفت. و چی باعث میشه از یک برند خوششون بیاد و چی باعث میشه از یک برند بدشون بیاد، که این به عوامل مختلفی بستگی داره. مثلا توی ایران ما زیاد دیدیم که یه لباس رو میخریم، آنلاین سفارش میدیم، میاد، بعد اون لباس اصلا نه سایزش نه رنگش نه دوختش اون چیزی که ما میخواستیم نیست و وقتی پیام میدی بهشون هیچ کاری درباره حل کردن این مشکل انجام نمیدن. در صورتی که اگه بتونن این مشکل رو به خوبی حل بکنن، همون براشون یه تبلیغات محسوب میشه که ما بهش میگیم تبلیغات دهان به دهن. اون مشتری میتونه درباره برند شما با کس دیگه صحبت بکنه، به عنوان مثال با 10 تا از دوستاش، و الان شما سر یک مشتری ضرر دادیم ولی در عوض 10 تا مشتری به دست آوردیم. یکی از بزرگترین مشکلاتی که ما توی ایران داریم اینه که ما برند اصولی نداریم، ما اکثرا لباس فروش داریم. وقتی شما یک برند رو دارین یه حسی و انتقال میدین به مشتریاتون و مشتریاتون صرفا برای اون حسه میان از شما خرید میکنن.
پس اگه میخوای برند لباس داشته باشی از همین الان اصولی پیش برو. پس تا الان ما داستان برند رو توی قسمت قبلی یاد گرفتیم. اگه قسمت قبل رو ندیدین لینکش رو این بالا میذارم، حتما ببینین. توی این قسمت ما یاد گرفتیم ارزش برندمون چیه و مشتریای هدف ما کیا هستن. دومین چیزی که باید بررسی کنیم تحلیل کردن رقیب هامون و تحلیل کردن بازار ایرانه که این به ما کمک میکنه بفهمیم که چه جایگاهی اول داریم، یه جایگاه برای برندمون پیدا میکنیم و دوم میتونیم یه مزیت فروش داشته باشیم. چه کارهایی رقیب هامون انجام ندادن که میتونستن به فروش برسن، فروش بیشتر برسن و ما میتونیم اون کارها رو انجام بدیم. توی قدم اول 3 تا 6 تا یا حتی بیشتر پیج لباس، برند لباس پیدا کنین و بعد با سوالایی که میپرسین از خودتون اون پیج رو تحلیل کنین. مثلا این پیج سبک لباساش چیه؟ از چه رنگایی استفاده کرده؟ لحن صحبت کردنش با مشتری ها چطوریه؟ مخاطبای هدفش کیان؟ قیمتاش چطوریه؟ چه چیزی خاصش کرده و معایبش چیه؟ با جواب دادن به این سوال ها میتونین رقیباتون رو تحلیل کنین و ببینین که شما توی چه چیزهایی میتونین از اونا بهتر باشین. بعد از اینکه تحلیل کردین، ما الان رقیبا رو تحلیل کردیم، میتونیم حالا بازار ایران هم تحلیل بکنیم. مثلا به عنوان مثال توی بازار ایران بیشتر چه سبک لباسهایی دیده میشه که ما اون سبک لباسها رو تولید نکنیم، یک کار متفاوت انجام بدیم. خب تا اینجا توی یه قسمت ما داستان برند خودمون رو، ارزش برند خودمون رو و مخاطب هدف خودمون رو مشخص کردیم. رقبامون رو و بازار ایران رو تحلیل کردیم. حالا یه سری اطلاعاتی داریم که قراره با این اطلاعات پالت رنگی، لوگو، تایپوگرافی، بسته‌بندی و حتی شعار برندمون رو چطوری باید پیدا بکنیم. توی قسمت بعد قرار نگاهی بندازیم به فضای برندهای لباس توی ایران. برندها رو به 3 دسته تقسیم کردم، از فروشندهایی که فقط دنبال فروشن و هیچ ارزشی برای ارائه ندارن تا برندهایی که بیشتر از اینکه برند لباس باشن ابزار فروش پکیج‌های آموزشی هن. و در آخر برندهایی که واقعا کیفیت دارن ولی کسی اونا رو نمیشناسه. قراره با 2 تا تئوری متفاوت این موضوع رو بررسی کنیم که چرا کسی اونا رو نمیشناسه. پس قسمت بعدو از دست ندید.